بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. از همه دوستان بخیر. انشالله حال همگی خوب باشه. انشالله همگی سالم و سلامت و تندرست باشید. سلام آقای نعیمی، آقای کامیار، آقای حسینی، آقای علی رزالو، آقای پورجباری و همه دوستان، آقای دست قیبی و همه 19 نفری که هستی سر کلاس. عرض سلام و وقت بخیر دارم. انشالله که حال همگی خوب باشه. انشاءالله همگی سالم، سلامت و تندرست باشید به امید خدا. سلام آقای یاوری، ممنون، وقت شما بخیر. این سیستم من درست کار نمیکنه و به شدت داره داغ میکنه. نمیدونم فایل آنچنانی هم در حال اجرا نه هیچی هم که نه. خب قبل اینکه شروع کنیم دیگه حتما از امتحان ها خبر دارید. ظاهرا تصمیم عوض شده، امتحان ها شدن به صورت دوباره مجازی و قرار شد امتحان شما مجازی باشه. حالا برای یه سریاتون میشه خبر خوش، برای یه سریاتون هم میشه خبر خوشتر احتمالاً، که دیگه کل امتحانات ظاهرا گروه ریاضی عمومی قرار شده که به صورت مجازی برگزار بشه. سیستم چرا اینطوریه؟ آره دیگه، ما ریاضی عمومی گسسته حضوری، مطمئنی؟ نه بابا، چه حضوری؟ ریاضی ما جزء گروه های ریاضی عمومی. چی رو نمیتونی آقای صابری؟ نه دیگه فکر نکنم. حالا باز باید بپرسم. من امروز بعد از مثلا کلاس اول که تموم شد موقع خداحافظی با بچه ها گفتم میبینمتون، گفتن نه نمیبینیم ما رو دیگه. کلاس ها غیر حضوری هست، امتحان غیر حضوری برگزار. گسسته تخصصی هست. به من هم خلاصه خبر بدید آقای علی رزالو که بالاخره چطوری قرار از شما امتحان گرفته باشه. اگه تخصصی باشی که هیچی دیگه بس. به منم پس خبر بدید دیگه آقای دستقیب. پس سریع شروع کنیم و سعی کنیم سریع تموم کنیم، چون من نمیدونم سیستمم چه مشکلی داره که به شدت داغ میکنه و از دست میره اصلا اینطوری با این وضعیت. هفته پیش ما خواص روابط دودویی رو خوندیم، گفتیم باید این خواص رو بلد باشیم و ازشون بتونیم تو مثال ها استفاده کنیم که بررسی کنیم خواص ها رو. بازتابی بود برای وقتی که هر عضو با خودش رابطه داشته باشه، یعنی همه رأس‌های گراف باید طبقه باشن. متقارن بود اگه آ با ب رابطه داره، ب هم با آ رابطه داشته باشه، یعنی همه مسیرها باید دو طرفه باشه. باد متقارن اگر آ به ب رابطه داره، ب هم به آ باید برابر ب باشه. و تعدی یا ترایابی هم اونه که اگر از آ به ب رابطه داشته باشیم، از ب به سه باید نتیجه بگیریم که آ با سه رابطه دارد. اینا خواص یک رابطه دودویی بودن. حالا اگر ماتریس رو رد بشیم میرسیم به روابط هم ارزی.
هایی که هم ارز، دو رابطه هم ارز معمولا که خب دیگه نوشتنم نمیخواد بنویسه ظاهرا. خب روی هم ارزیه به شرطی که سه تا از اون خواص که گفتیم رو داشته باشی: یک بازتابی، دو تقارن، سه تعدی. پس اگر این سه تا شرط رو داشته باشیم میگیم که رابطه ما هم ارزی. مثلا اینجا یک رابطه داده، گفته M با n رابطه دارد به شرط اینکه m برابر باشد با 2 به توان k تا n. k هم که ضد دیگه، مثلا 2 تا n، 3 تا n تا الی آخر. این رابطه رو داده، گفته که بررسی کنید که آیا این رابطه هم ارز هست، هم ارزی هست یا نیستش. باید سه تا خاصیتی که داریم بررسی کنیم ببینیم آیا این سه تا خاصیت برقرارن یا نه، که آسونه دیگه. بازتابی میگیم m با m رابطه داشته باشه. خب طبق تعریف مثلا دو m با m رابطه داشته باشه، m برابر 2 به توان k ضرب در m باشد. میگه آیا همچین تساوی برقرار میتونه باشه؟ خب میگه اگه من به جای k بذارم 0 میشه 2 به توان 0، 2 به توان 0 هم که 1، m برابر m میشه. پس رابطه بازتابی برقرار. بعد میره سراغ رابطه متقارب، میگه n با n رابطه دارد. حالا آیا n هم از این میتونم نتیجه بگیرم که n هم رابطه دارد با m یا نه؟ اگر این نتیجه رو گرفتم که این رابطه من یک رابطه متقارب است. اگر m با n رابطه داشته باشه طبق تعریف m هستش 2 به توان k ضرب در n. طرفین رو تقسیم بر 2 به توان k میکنه تا بتونه n رو حساب بکنه. اگر تقسیم کنم طرف دومی میره، 2 به توان کایی که اینجا هست میاد در صورت میشه 2 به توان منهای کا. حالا دقیقا همینه. ببینید اینجا میگفت که طرف اول برابر 2 به توان زد، طرف دوم. طرف اول 2 به توان زد، طرف دوم. زد منظورم مجموع اعداد صحیحه. پس n با m رابطه دارد. تعدیم اون بود که حالا میگفت m با n رابطه داره، n با p. من باید بتونم نتیجه بگیرم از اینها که این m با این p نتیجه بداره، این m رابطه دارد با این p. دنبال این هستم که خب m اگر با p رابطه داشته باشه باید m بشه 2 به توان، باید m طبق تعریف اینجا باید m برابر بشه با 2 به توان حالا یه عضوی از z هرچی که میخواد باشه ضرب در p. میاد تعریف ها رو می نویسه، میگه n با n رابطه داره پس این برقراره، n با p اینم برقراره، این k و n عضو زدن. از اینجا خب n رو مثل همین بالا حساب میکنه، n رو به دست میاره، میگه n برابر میشه با 2 به توان منهای k تا m. از اینجا برمیگرده میگه خب این nی که من به دست آوردم مقدارش 2 به توان l تا p، این رو جایگذاری میکنه به جای پس n می نویسه 2 به توان l تا p و اینجا m رو حساب میکنه، چون میخوام ببینم m برابر چی هستش. m رو حساب کرده برای محاسبه m. خب طرفین رو تقسیم بر 2 به توان منهای k میکنه، 2 به توان منهای k هم که بره به صورت میشه 2 به توان مثبت k یا همون 2 به توان ال به اضافه k تا p. دقیقا همین که اینجا نوشتیم m برابر هستش با 2 به توان ال به اضافه k یعنی 2 به توان z تا p. پس نتیجه میگیرم که m با p رابطه داره. چون هر سه تا رابطه ما برقراره، باساوی برقراره، متقارن برقراره، تعدی هم برقراره، نتیجه میگیریم که پس این مثالی که به ما داده بود، این رابطه‌ای که به ما داده بود یک رابطه هم ارزی هستش. که خب مثال ساده هست دیگه. خب یک رابطه مهمی که داریم اینه که رابطه هم نهشتی بهش میگیم. اگر m ما یه عدد صحیح مثبت باشه، یعنی 1 2 3 4 تا الی آخر، دو عدد a و b رو میگیم هم نهشت با پیمانه n. با این نماد نشون میدیم a با b هم نهشت است به پیمانه m، به شرط آنکه این امی که اینجا هست آمنهای ب را عاد کند. عاد کردن هم هفته پیش خوندیم، طرف دوم یک حاصل ضربی از طرف اول باشه، یا بگیم طرف دوم بخش پذیر بر ام باشه، یا اینکه شما
اگر طرف دوم رو تقسیم بر طرف اول کنید حاصل یک عدد صحیح باشه. آمنهای ب برابر یک کا ضرب در ام. این بیانهایی بود که برای رابطه عاد کردن هفته پیش گفتیم. مثلا میگه که 11 با 3 هم نهشت است به پیمانه 4. چرا؟ خب بررسی میکنه، میگه که طبق تعریفی که داریم باید m آمنهای ب رو عاد کنه. 4 آیا عاد میکند 11 منهای 3 برابر 8 رو؟ خب من تقسیم میکنم، میگم طرف دوم تقسیم بر طرف اول، 8 تقسیم بر 4 میشه 2. عضو ضده، پس این عاد کردن برقراره و این هم نهشتی برقرار. یا مثلا 22 هم نهشت است با 6 به پیمانه 4. چون 4 عاد میکنه 22 منهای 6 یعنی 16 رو. چرا تقسیم میکنم 16 رو طرف دوم تقسیم بر 4 بشه 4 و این رابطه برقراره. یا میگه 7 با 4 به پیمانه 2 هم نهشت نیست، چون 2 عاد نمی کند 7 منهای 4 یعنی 3 رو. اگه من تقسیم کنم 3 تقسیم بر 2 خب همون میشه 1.5 3 دوم. دیگه این رابطه عاد کردن برقرار نیست، هم نهشتی برقرار نیست، بهش یه دونه پس زد. حالا اینجا در حالت کلی میگه که در کتاب ها حواستون باشه که به این نماد رو معمولا به این فرم هم می نویسن. آ هم نهشت است با بی، مد ام هم می نویسن. در حالت کلی میگه که آیا رابطه هم نهشتی هم ارزی هست؟ خب چیزم نداده، مدم نداده، پس همون مدش هم 5 هستش، به ام هستش. خب اگر بخواد هم ارزی باشه 3 تا شرط رو بررسی میکنه. این تعریف رو نوشته، میگه بازتابی اگر آ با آ رابطه داشته باشه. حالا بررسی میکنه، میگه اگر از آ با آ رابطه داشته باشه آ باید با آ هم نهشت به پیمانه ام باشه. طبق تعریف یعنی ام عاد کند آمنهای آ یا همون 0 رو. تقسیم میکنم طرف دوم تقسیم بر طرف اول. 0 تقسیم بر ام 0 عضو ضده، پس بازتابی برقراره. خب متقارن، اگر آ با ب رابطه داره، حالا سوال اینه که آیا ب هم با آ رابطه دارد یا ندارد. برای اینکه آ با ب رابطه داشته باشه آ باید هم نهشت با ب باشه به پیمانه n یا همون ام عاد کنه آمنهای ب رو. خب اگر ام عاد کنه آمنهای ب رو طرف دوم برابر است با یه ضریبی از طرف اول، یعنی یک های عضو ضد ضرب در طرف اول. چون میخوام علامت عوض بشه ضرب در منهای یک میکنم به منهای آ میشه منهای کا ضرب داریم. این منهای کا هم که باز دوباره یه ساخته بشه. خب تعدی آ ب رو عاد میکنه، ب 3 رو عاد میکنه. آیا آ 3 رو عاد آیا آ با 3 رابطه دارد؟ اگر آ بخواهد رابطه داشته باشد با 3، در این حالت طبق تعریف آ هم نهشت است با 3، حالا با اون پیمانه‌ای که نوشته. طبق تعریف منظور اینه که این ام من عاد میکند آمنهای 3 را. این هم طبق تعریف عاد کردن یعنی طرف دوم یه ضریبی از طرف اول برابر با 2 تا، مثلا حالا من میگم 2 بگیم مثلا کا یا حالا هر عددی عضو ضد ضرب در ام.
آیا این روابطی که نوشتم برقرار هست یا نیست. اومده تعریف ها رو نوشته. خب این از این دوتا حمله هشتی اینا رو نتیجه گرفته، اینا رو با هم جمع کرده، منهای ب با مثبت ب رفته، آمنهای ب آمنهای سه شده کا به اضافه ال تا ام. خب کا به اضافه ال یا عدد با این زده، اینم زده، مثلا این دوه این پنجه جمع بشه دوباره عضو زده، پس این همون یه دونه عدد هستش عضو زد به همین فرمی که ما میخواستیم. نتیجه میگیره که آ حمله هش با سه هستش به پیمانه ام. پس آیا رابطه حمله هشتی هم ارزی هست؟ آره، رابطه حمله هشتی هم ارزی، چون هر سه تا خاصیت رو داره. خب، سوالی هست؟ مشکلی هست؟ افراز چی هستش؟ میگه فرض کنیم مجموعه کلاس ما باشد که الان 24 با خود من میشه 25 نفر هستیم. این مجموعه کلاس من رو میام دسته‌بندی میکنم، اینایی که معدلشون بین 18 تا 20 هستش رو در یک دسته‌بندی قرار میدم، اسمش رو میذارم مجموعه مثلا آ1. این مجموعه فرض کنید که 20 تا عضو داره، 20 نفر معدلشون بین 18 تا 20. یه مجموعه هم باز دوباره دسته بندی میکنم، اینایی که معدلشون بین 15 تا 18 هستش، اینایی که معدلشون بین 15 تا 18 هستش در مجموعه به اسم آ2 میذارم. فرض کنید 4 نفر هم در این مجموعه هستن، 24 نفر. یه مجموعه هم باز دوباره میذارم برای اونایی که معدلشون کمتر از 15 هستش. یه نفرم فرض کنید که اینجا از کلاسمون مونده برای این مجموعه. در حقیقت کاری که من کردم، اعضای کلاسمون رو اومدم دسته بندی کردم به 3 تا دسته متفاوت. خاصیتی که این دسته‌بندی من داره، هیچ کدوم از اینا اشتراک با هم نداره. یعنی مثلا دیگه یکی معدلش 15 تو این مجموعه است، ربطی به این دوتا مجموعه ندارد و به طور برعکس. پس هیچ اشتراکی بین این سه تا نیست. این یکی. دومی هم اینه که اگه هر سه تا مجموعه رو کنار هم بذاریم، آ1 آ2 آ3 رو، خب کلش میشه همون 25 نفر مجموعه کلی ما. پس اگر این دو خاصیت رو دسته‌بندی من داشته باشه، بهش میگم من یک افراز انجام دادم. که الان اینجا تو کلی‌تر توضیح میده. میگه اگه یه مجموعه رو به نهاد شما تقسیم بندی کنید به طوری که اینا هیچ کدوم با همدیگه اشتراک نداشته باشن، ها پس اشتراکی با هم ندارن، و اگه اینها رو کنار هم بذارید بشه مجموعه کل کلاس و کل اس. در این حالت این دسته‌بندی رو بهش میگن افراز و میگن شما این مجموعه رو افراز کرد. کلاس هم‌ارزی چی هستش؟ فرض کنید آر یک مجموعه هم‌ارزی باشد، یعنی اون سه تا خاصیت بازتاب متقارن تعدی رو داشته باشه. پس این هم‌ارز بودن رو فرض میکنه که هست. در این حالت کلاس هم‌ارزی آ رو داخل کروشه نشون میدیم. تمامی ایکسایی که با آ رابطه داشته باشه. پس کلاس هم‌ارزی آ تمامی ایکسایی هستش که با آ رابطه داشته باشه که کلاس‌های هم‌ارزی یک افراز از مجموعه کلی به دست میشه. مثال زده، گفته یک رابطه داریم x عاد میکند y را به پیمانه 4. ثابت کنید که اینها هم‌ارز هست و به کلاس‌های هم‌ارزی رو بنویسید. خب هم‌ارز است، میشه همین که اینجا الان این مثالی که حل کردیم اینجا.
اینجا ما فرم کلی نوشتیم، با پیمانه m نوشتیم، شما با پیمانه 4 باید بنویسید. همه اینها برقرار هستش. پس همه اینها به جای m4 بنویسید، همه اینها برقرار هستش. پس قسمت الف که گفته ثابت کنید هم ارزه، خب چون هم نهشتی هم ارز. قسمت ب میخوام کلاس های هم ارزی رو بنویسم. 0 1 2 3 تا 4 رو بنویسم. کلاس صفر با آصف نشون داده. طبق تعریف کلاس صفر میشه همه ایکس هایی که با صفر رابطه دارن. ایکس هایی که با صفر رابطه دارن. خب طبق تعریف ایکس اگه با صفر رابطه داشته باشه، ایکس هم نهشت با صفر به پیمانه 4. اینم که گفتیم اگر یه طبق تعریف رابطه هم نهشتی، یعنی که 4 عاد میکند ایکس منهای صفر را. خب عاد کردن اینطوری بود که x برابر وقتی 4 عاد میکند x منهای صفر را، یعنی اینکه طرف دوم یک ضریبی از طرف اوله. پس x منهای صفر برابر 4 تا k هستش. x منهای صفر برابر 4 تا k هستش. یا همون x برابر 4 k. حالا به جای k مثلا عدد میذاره، مجموعه رو میسازه. اگه صفر بذاریم میشه صفر، 1 بذاریم میشه 4، 2 بذاریم میشه 8، منفی ها. منفی 1 بذاریم، منفی 2 بذاریم تا الاخر. اینی که اینجا نوشته عاد کردن نیست. این نایی که اینجا میذاره برای مجموعه است. میگه x ها هست به شرط آنکه x با a رابطه داشته باشد. x هست به شرط آنکه x با صفر رابطه داشته باشد. اینا میشن کلاس هم ارزی صفر. کلاس هم ارزی 1 میشه x هایی که x با 1 رابطه داره، یعنی x با 1 هم نهشته به پیمانه 4. خب طبق تعریف یعنی 4 عاد میکند x منهای 1 رو. خب حالا میتونم تعریف این عاد کردن رو بنویسم. طرف دوم یک ضریبی از طرف اول. x منهای 1 برابر با 4 تا k. این منهای 1 رو برده طرف دوم، x برابر شده 4k به اضافه 1. بعد میاد خب حالا عدد میذاره دیگه. به جای k 0 بذارید 1 میاد، 2 بذارید 5 میاد، منهای 1 بذارید 3 میاد تا الی آخر. اینم میشه کلاس هم ارزی 1. به طریق مشابه حالا در صفحه بعدی ادامه داده. میگه مثلا کلاس هم ارزی 2 رو بخواهیم ما بنویسیم اینجا. کلاس هم ارزی 2 همه x هایی هستش به شرط آنکه x رابطه دارد با 2. خب x اگر با رابطه دارد با 2، یعنی اینکه میگم x هم نهشت است با 2. دیگه خلاصه تر بنویسم x رابطه دارد با 2. چرا اینطوری نوشتم این رو؟ همه x هایی هستش که x رابطه دارد با عدد 2. خب این هم برابر میشه با x اگر با 2 رابطه داشته باشه، x هم نهشت 2 با پیمانه 4. x هم نهشت است با 2 به پیمانه 4. خب طبق تعریف x هم نهشت باشه به 2 به پیمانه 4، یعنی 4 عاد میکند، 4 عاد میکند x منهای 2 رو. تعریف هم عاد کردن چی بود؟ یعنی طرف دوم برابر است با 4 ضرب در حالا یه ضریبی از طرف اول 4 تا. 2 رو ببرم طرف دوم، x برابر میشه با 4 تا k به اضافه 2. حالا به جای k عدد بذارید تا مجموعه رو بسازید. اگه به جای k 0 بذارم میشه 2، 1 بذارم میشه 6 و همینطوری میره. اگه منهای 1 بذارم میشه منهای 4 به اضافه 2 میشه منهای 2 و همینطور از این طرف هم ادامه داره. این میشه کلاس هم ارزی 2 که هنوز تکرار هم نشده. همین رو ادامه میدیم. کلاس هم ارزی 3 رو به دست میاریم. x هم نهشت است با 3 به رابطه به پیمانه 4. یعنی چی؟ یعنی 4 عاد میکند x منهای 3 رو. یعنی چی؟ یعنی x منهای 3 برابر است با 4 ضرب در k. 3 رو ببریم طرف دوم، x از 4k به اضافه 3. به جای k عدد گذاشته به دست آورد. که معمولا از پیمانه ما تشخیص میدیم تا همین 3 میدیم، چون به پیمانه 4
قطعا کلاس چهارم تکرار خواهد شد. ولی خب اینجا نوشته میگه که کلاس هم ارزی 4 یعنی x با 4 رابطه دارد، یعنی x با 4 هم نهش به پیمانه 4 یعنی 4 عاد می کند x منهای 4 رو. خب از اینجا x منهای 4 برابر 4 تا k هستش. 4 رو اگر ببرم طرف دوم x برابر میشه با 4 تا k به اضافه 4. حالا از یه دونه 4 فاکتور میگیره، x میشه 4 تا k به اضافه k به اضافه 1 همون 4 مثلا ضرب در z دیگه. این همون کلاس صفره، کلاس هم ارزی صفر. دیگه ادامه نمیدیم چون A5 میشه کلاس A1، A6 میشه کلاس A2، همین تا A3 هستش، مابقی تکرار میشه. پس میگیم رده های هم ارزی دو به دو مجزان، اجتماع اینها زده. یه همچین افرازی از زد رو میسازه برای ما، افراز 0 1 2 و 3. سوال هست؟ مشکل هست؟ مثلا فرض کنید اینطوری تعریف کنه که x با y رابطه دارد، x رابطه دارد با y به شرط که x هم نهشت باشد با y به پیمانه مثلا 6. بعد بیاد بگه که شما حالا کلاس های هم ارزی این x رو پیدا بکنید. خب تا 5 باید بریم دیگه، این رو میدونیم. اگه بخوام یکی دوتاش رو بنویسم به دست بیارم، میگم مثلا کلاس صفر، کلاس هم ارزی صفر طبق تعریف x هایی هستش که x رابطه داشته باشد. بعد میگم یعنی چی که x با صفر رابطه داره؟ یعنی اینکه x با صفر هم نهشت هستش به پیمانه 6. خب طبق تعریف هم نهشتی یعنی اینکه 6 عاد میکند x منهای صفر رو، یا بگیم که طرف دوم x برابر هستش با یک ضریبی از طرف اول، 6 ضرب در. این اعضا رو میتونم مشخص کنم. صفر بذارم صفر، یک بذارم 6، دو بذارم 12، منهای یک بذارم منهای 6 تا الی آخر. این میشه کلاس هم ارزی صفر. کلاس هم ارزی یک رو میتونم بنویسم، میگم خب این x هایی هستش که رابطه داشته باشد با یک. یعنی چی؟ یعنی که x هم نهشت باشد با یک به پیمانه 6. دوباره طبق تعریف هم نهشتی یعنی 6 عاد کند x منهای یک رو. حالا طبق تعریف عاد کردن یعنی x منهای یک برابر باشد با طرف دوم برابر 6 تا k باشه. پس این برابر میشه با x برابر با یک رو میبرم طرف دوم، میشه 6 تا k به اضافه یک. این هم برابر میشه با، حالا میام جایگذاری کنم، به جای کا صفر بذارم میشه یک، به جای کا دو بذارم یک بذارم میشه هفت، دو بذارم سه بذارم، به جای کا منهای یک بذارم میشه منهای 6 به اضافه یک میشه منهای 5 و از این ور هم همینطور. باید ادامه بدیم. کلاس هم ارزی 1 2 3 4 5 هم به دست بیاریم. کلاس هم ارزی 6 در نهایت برابر با کلاس هم ارزی 0 خواهد بود که دیگه نیاز به محاسبه نداره. 0 تا 5 رو باید حساب کنیم که مجزای از هم و یک افراز از مجموعه Z هستند. خب این هم روابط هم ارزی. سوالی هست؟ مشکلی هست از هم ارزی ها و این کلاس های هم ارزی؟ خب در نهایت
بذارید بنویسم جدا ضبط کنم این رو. بحث آخر بستارها هستش. خب ما یک رابطه داریم به اسم آر. این رابطه برخی از خصوصیات همارزی را نداره، متقارن، بازتابی و تعدی رو یکی از اینها، دو تا یا سه تاش رو نداره. هدف ما اضافه کردن یه سری از زوج مرتب هاست به این مجموعه که این ویژگی هایی که ما میخوایم رو بیاره اضافه کنه به مجموعه مورد نظر. مثلا سه تا بستار داریم. بستار بازتابی، این بستار کوچکترین رابطه شامل آره که خاصیت بازتابی داشته باشه. در بستار بازتابی ما میایم چند تا عضو از دلتایی که نیست رو اضافه میکنیم. دلتا رابطه تساوی هستش با اونایی که x با x برابر هستش، یعنی زوج مرتب x و x. از لحاظ گراف ما بخواهیم ببینیم چه اتفاقی میفته در بستار بازتابی. فرض کنید که گراف رابطه ما به این شکله. خب میخوایم بستار بازتابی رو به دست بیاریم، همه رأس ها باید با خودش رابطه داشته باشه. زوج مرتب های این طوقه ها رو اضافه میکنید. این طوقه ها رو باید اضافه کنید. این سه تا رو به این اضافه کنم، رابطه من به یک رابطه بازتابی میشه. پس بازتابی راحته. زوج مرتب هایی که x هایی که با x رابطه ندارند اضافه کنید. متقارن چی هستش؟ رابطه متقارن در حقیقت آر اجتماع آر منهای یکه، بهش میگم بستار تقارن آر. کوچکترین رابطه متقارن هستش. خب ما میدونیم x و y عضو آر باشه، برعکسش عضو آر منهای یکه. این بستار متقارن همه اینها رو داره. از لحاظ هندسی راحت ترین کار اینه که شما بیاید گراف رو به دست بیارید. مثلا فرض کنید گراف این رابطه رو من به دست آوردم به این شکل. خب حالا میخواید هفته پیش خوندیم رابطه آر بی نهایت رابطه وجود مسیر بود. میگفتیم که آ و ب عضوی از آر بی نهایت، آنجا نوشته عضوی از آر بی نهایته، به شرطی که یه مسیر از آ به ب باشه. طولش هم اصلا مهم نیستش، مهم فقط اینه که یک مسیری از آ به ب وجود داشته باشه. برای مثال یک رابطه به ما این مجموعه آ رو داده، یک رابطه داده، گفته بستارهای آر را بنویسید. خب این میاد اول گراف رو رسم میکنه، میگه 4 تا رأس داریم، 1 2 3 4 رو مشخص میکنه. مثلا 1 با 1 رابطه داره، اینجا توقع زده. 2 با 3 رابطه داره، از 2 رفته به 3. 3 با 1 رابطه داره، از 3 رفته به 1 تا الی آخر. خب بستار بازتاب گفتیم یعنی هر عضو با خودش رابطه داره، یعنی همه رأس ها باید توقع داشته باشن. این که داره، این هیچی. این رو یکی من باید اضافه کنم، 2 و 2 رو اضافه کرد. این رو باید اضافه کنم، 4 و 4 رو اومده اضافه کرد. یکی هم به این باید اضافه کنم، 3 و 3 رو هم اومده اضافه کرد. پس به این مجموعه قبلی این سه تا رو اضافه کنیم، این میشه همون آر اجتماع دلتا یا همون بستار بازتابه. بعد بستار تقارن گفتیم یعنی اگه x با y رابطه داره y هم با x رابطه داشته باشه. همه مسیرها باید دو طرفه باشند. این گراف اصلیه. توی گراف اصلی خب این مسیر دو طرفه هستش. این مسیر به طرف پایین هست، به طرف بالا نیست. این رو اضافه میکنم. پس از 3 به 2 اضافه کردم، زوج 3 و 2 رو اضافه کردم.
خب این مسیر به طرف بالا هست به طرف پایین نیست، پس این رو من اضافه میکنم. از 1 به 3 مسیر زدم، 1 و 3 رو اضافه میکنه اینجا، اینا رو رسم کرده. اینا رو که اضافه کنیم همین مسیرها دو طرفه هستش، بستار مورد نظر ما میشه بستار تعدی. در نهایت آر بی نهایت همون بستار متقارن بود، تعدی همون آر بی نهایت. رابطه وجود مسیر، روی یک وای میستادیم میگفتیم از یک به کجاها میتونیم بریم، طول اصلا مهم نیست. خب از 1 به 1 میتونیم بریم، بعد با این مسیر پایین میتونیم بیایم 4، دیگه تموم شد. دیگه پایین هم که نمیتونیم بیایم، از 1 همین دوتا رو میتونیم بریم. خب بعد میریم سراغ 2. از 2 میتونیم بیایم برسیم به 3، 2 و 3. مسیر رو ادامه دادیم برسیم به 1، 2 و 1. مسیر رو ادامه بدیم برسیم به 4، 2 و 4. پس این هم اومده نوشته، پس از 2 همه جا رفتیم دیگه. میریم سراغ 3. خب به این سمت که بر نمیگرده، از 3 میره به بالا به 1، این رو نوشته. میتونم ادامه بدم برسم به 4. 3 و 4 رو هم نوشته و تموم شده اینجا. از 4 میرم روی 4، میگم از 4 میتونم برسم به 1، 4 و 1 رو نوشته. دیگه به طرف پایین راهی نیست، ولی برگشت دارد. مسیر دو طرف هستش، دوباره برمیگردم میام به 4، 4 و 4. این میشه بستار متعدی ما. یه بحث خیلی ساده و آسونیه، مشکلی که نیست بچه ها، سوالی که نیست. یا مثلا اینجا یک مجموعه 4 عضوی با یک رابطه داده، گفته که شما بیاید بستارهای آر رو پیدا کنید. بستار بازتابی، خب اگر من گرافش رو بخوام مثل پایین رسم میکنم 4 و 4، این میشه بستار بازتابی. بستار تقارن رو به دست میارم، گفتیم مسیرها باید دو طرفه باشه، این که هست. این به طرف پایینه، من به طرف 2 بالا رو اضافه میکنم، یعنی 3 و 2 باید اضافه بشه. پس 3 و 2 رو اومده اینجا اضافه کرده. یکم که مسیر به طرف این ور هست، این ورم اضافه میکنم، 4 و 3. 4 و 3 هم باید اضافه بشه. این همون اضافه کردن هایی هستش که انجام داد. خب بستار آر بی نهایت هم که آسونه، روی یک مثلا وای میستیم، میگیم از 1 به کجاها میتونیم بریم. واضحه که از 1 که وایسادیم میتونیم بریم به 2، بریم به 3، بریم به 4، یعنی 1 2 1 1 و برگشته دیگه. البته مسیر برگشت هم داریم، 1 به 2، 2 به 1، پس 1 و 1 هم داریم. 1 به 3، 4 همه رو نوشته. خب بعد میره سراغ 2، میگه از 2 به 1 مسیر هست، به 3 و 4 هم هست. پس باید در حقیقت 2 1 2 2 2 3 2 4 رو بنویسم. میره سراغ 3، به طرف بالا که نداره، از 3 فقط میتونه بره به 4 مینویسه، میره 4، از 4 دیگه هیچ جایی نمیتونه بره و میگه که همین میشه که این میشه بستارهای نهایت ما. خب یک سوال امتحانی هم حل کنیم و از بستارها و بحث و تمام.
خب فرض کنید که یک مجموعه به من داده، مجموعه مثلا به اسم مجموعه آ 4 تا عضو داره، مثلا صفر رو داره، بعد آ هستش، بعد بی هستش و بعد هم مثلا 4 هستش. این 4 تا عضو داره و یه رابطه هم به ما داده، رابطه‌ای به اسم رابطه آر. گفته این رابطه آر هم اینطوری هستش که مثلا چند تا عضو داره، صفر با صفر رابطه داره، صفر با بی رابطه داره، بی با آ رابطه داره، بی با آ رابطه دارد. بعد مثلا برای اینکه دیگه شلوغ نشه خیلی هم ننویسیم، 4 با صفر رابطه دارد و همینطور 4 با آ رابطه داره. این مجموعه آ هستش. بعد گفته که بستارها را پیدا کنید. دیگه دیدیم دیگه در امتحان میان ته برمیگشت این آ و ب رو باید مشخص میکرد. فرض کنید گفته که آ باشه رقم آخر شماره ملی به اضافه 1. حالا رقم آخر رو باید از آقای داووده بپرسیم. به هم فرض کنید گفته رقم آخر شماره دانشجویی به علاوه 1. این مثال رو حل بکنیم. اول باید این آ و ب رو مشخص کنیم و جایگذاری کنیم. چنده آقای علیرضا آ و ب برای شما؟ دیگرم تکراری باشه که هست میشه دیگه، مجموعه عضو تکراری نداره دیگه، اونم نیاز به گفتن نداره. بگید بچه آ و ب رو من کرد سیستم آقای علیرضا رو، مثل سیستم امروز من شد. 6 و آ 7 ب 5. خب آقای خادم حسینی میگن آ براشون 7 ب براشون 5 دیگه عضو تکراری هم برایشون نداره. پس این میشه 7، این میشه 5، آ این ب میشه 5، این 5 هستش، این 7 هستش، 4 و 0 4 و آ بود چند؟ آ بود 7. خب اینا میشن روابط برای شماره دانشجوی ملی آقای قادری. میام اول گراف رو من رسم میکنم. 4 تا عضو دارم، یک رأس صفر رو دارم، یک رأس 7 رو دارم، یک رأس اینجا مثلا رأس 5 رو دارم، یکی هم رأس 4 رو دارم. روابط رو یکی یکی رسم کنم. از صفر به صفر رابطه داریم، پس اینجا یه دونه توقع میزنم. از صفر به 5 رابطه هست، از صفر به 5 میزنم. از 5 به 7 رابطه هست، از 5 به 7 یک رابطه هست. از 4 به 0 رابطه هست، این از 4 به 0 یک رابطه دارد و از 4 به از 4 به 7 هم رابطه هستش، از 4 به 7 هم رابطه هستش. این میشه گراف اصلی ما. حالا بستارها رو من بخواهم به دست بیارم، میگم خب اول میخوام بستار بازتاب رو به دست بیارم، بستار بازتابی رو میخوام به دست بیارم. میگفتیم هر عضو با خودش باید رابطه داشته باشه، یعنی توقع باید داشته باشه. این توقع نداره، این رو اضافه میکنم. پس عضو 7 و 7 فعلا اضافه بشه و این یکی هم نداره، اینجا اضافه میکنم. عضو 4 و 4 هم باید اضافه بشه و این یکی هم نداره، اینم اضافه میکنم. زوج مرتب 5 و 5 هم باید عضو آر باشه. این رو در کنار آر اگر قرار بدیم، یعنی این مجموعه کلی که ما نوشتیم، این میشه بستار بازتاب ما. پس بستار بازتاب آسون هستش دیگه. در حقیقت ما میایم اینا رو توقع ها رو اضافه میکنیم. خب یه خورده برم پایین تر. از روی همین گراف میخوام بستار متقارن رو به دست بیارم. بستار متقارن میگفتیم اگر آ با ب رابطه داره، برعکس به هم با آ رابطه داشته باشه. مسیرها همه باید دو طرفه باشه. خب اول میام اینجا
میگم از 0 به 5 7، پس این رو دو طرفه میکنم، یعنی 5 به 0 رو باید اضافه کنم، 5 به 0 رو اضافه میکنم و از 4 به 0 است، اینم دو طرفه میکنم، 0 و 4 هم اضافه کردم، اینم دو طرفه میکنم، 7 و 5 رو هم اضافه میکنم، 7 و 5 رو هم اضافه میکنم و اینم به طرف پایین میزنم، 7 و 4 رو هم اضافه میکنم، 7 و 4. اینا رو اگر در کنار آر قرار بدیم، یعنی همه اونایی که گفته بود، این میشه بستار پاک کنم متقارن. حالا بریم سراغ بستار تعدی. بستار، اگر سیستم هم با ما بیاد، خب بستار تعدی گفتیم همون آر بی نهایت، معمولا با آر به اضافه هم در کتاب ها نشون میدن. رابطه وجود مسیره، این که بریم مثلا میریم روی صفر، میگیم از صفر کجاها میتونیم بریم. خب از صفر میتونم یه دور روی طوقه بچرخم، یعنی صفر و صفر رو اینجا دارم، به این سمت نمیتونم بیام، میتونم بیام پایین، یعنی صفر و پنج رو دارم، صفر و پنج رو دارم. این پایین که اومده بودم مسیر رو ادامه بدم برسم به 7، 0 و 7 هم میتونم برم، ولی دیگه به 7 که رسیدم دیگه به طرف پایین نمیشه رفت، اینجا وای میسته، از 0 به همین 3 تا میشه رفت. خب بعد میرم سراغ 5، میگم از 5 کجا میشه رفت. اولا که به طرف بالا که نمیشه، باید از 5 با این بیام به 7، پس 5 و 7 رو دارم. از 7 راه رو میخوام ادامه بدم ولی نمیتونم، مسیر یک طرف است دیگه، از 5 جای دیگه ای نمیتونم برم. میرم سراغ این 4، از 4 میتونم برم به 7، از 4 میتونم برم به 7 دیگه، ادامه نداره، به طرف پایین نمیتونم برم. میام حالا این یکی مسیر رو از 4 دور میزنم میرسم به 0، از 4 میتونم برسم به 0، به 0 که رسیدم این پایین بیام برسم به 5، پس از 4 به 5 هم تونستم برسم. بعد از 5 هم برم به 7، میشه 4 و 7 که از همون اول با این مسیر بالا رفته بودیم و نوشته بودیم. و میرم سراغ 7، از 7 هیچ جا نمیتونم برم، نه با این میتونم پایین بیام نه با این میتونم پایین برم، پس این میشه رابطه تعدی ما در این 7 دیگه. این میشه اعضای 3 تا بستار مورد نظر. 4 و 4 رو چطوری از 4 چطوری برم برگردم به 4؟ رابطه بازتابی طبق تعریف، بازتابی یعنی x رابطه داشته باشد با x، یعنی از x به x مسیر باشه. خب این رأس به خودش مسیر داره، این نداره، اینو من خودم اضافه میکنم، 7 و 7 اینو من خودم اضافه میکنم، 5 و 5 اینو خودم اضافه میکنم، 4 و 4 اعضای مجموعه دلتا هستن، تساوی ها اضافه میشن. حالا چون 0 و 0 هست این هیچی، ولی 7 و 7، 5 و 5، 4 و 4 اضافه میشه دیگه. شاید تو مثالهای قبلی راه داشتیم دیگه، اینجا راه نداریم، نمیدونم که آقا. خب این عضو تکراری رو هم بگم بعد بحث تموم کنم، به خاطر همون دارم سعی میکنم این نایی که نوشتم رو حذف کنم. این چی داره حذف میکنه که این 7 حذف نمیشه؟ خب حالا فرض کنید که
برای یک شماره دانشجوی دیگه ما بیایم همین ها رو خب میخوایم جایگذاری کنیم و حل کنیم. این دفعه در شماره دانشجوی مثلا آ برابر شده با 4 به هم، حالا دیگه تکراری نشه که دوتا نشه دیگه، میتونه تکراری باز نه دیگه صفر نمیتونه باشه، به هم مثلا فرض کنید بشه 2. اگر من جاگذاری کنم به جای A4 بذارم به جای B2 بذارم، خب این 4 اینم 4 چون تکراریه دیگه عضو تکراری در مجموعه ندارم. اعضای مجموعه A میشه 0 و 4 و 2. همین تموم شد و رفت دیگه، 3 تا عضو داره. خب اینجا اینا رو اگر جایگذاری کنم به جای B2 بنویسم به جای B2 بنویسم به جای A4 بنویسم به جای A4 بنویسم، اینجا میشه 4 و به جای آ هم 4 بنویسم. حالا بخواهیم گراف این رابطه رو رسم کنیم، اینی که نوشتیم رو رسم کنیم، خب این دفعه 3 تا عضو داریم، 0 4 2 رو داریم، مثلا اینجا باشه 0 اینجا مثلا باشه 4 اینجا باشه فرض کنید 2. گراف رو ازش رو مشخص میکنم از 0 به 0. خب یه دونه توقع میزنم از 0 به 0. از 0 به 2 مسیر هست، از 0 به 2 یه دونه مسیر میزنم. از 2 به 4 مسیر هست، از 2 به 4 یه دونه مسیر میزنم. از 4 به 0 مسیر هست، 4 به 0 هم یه دونه مسیر میزنم و از 4 به 4 هم مسیر هستش. اینجا دوباره یه دونه توقع میزنم. این میشه گراف ما و خب ببینید اصلا هیچ ربطی به این نداره. حالا باید بیایم گراف این رو به دست بیاریم. پس اگر امتحان مجازی بود سوال ها به این شکله و هر کس باید سوال خودش رو خلاصه حل کنه. همین دیگه، خسته نباشید بچه‌ها. بحث باشه تا اینجا. هفته بعدی کلاس رو تشکیل نمیدیم دیگه، چون بخوام تشکیل بدیم باید گراف بخونیم و دیگه یک جلسه گراف خوندن هم بیفایده است، ناقص میمونه. به خاطر همین دیگه کلاس رو اصلا تشکیل نمیدیم. هفته بعدی بخونید. فقط آقای یاوری تو گروه هم بنویسید که بچه‌هایی که الان سر کلاس نیستن هفته بعدی دنبال کلاس نگردن یه وقتی که دست شما در نکنه. اینم از این. امتحان هم حالا من دیگه سخت شد واقعا. الان بعد کلاس دیگه همه رو تکمیل میکنم آقای کامل. امتحان خب دو حالت داره. اگر الان بعد کلاس پس رکوردها رو همه رو کلا سمیات رو چیز میکنم. اگرم مشکلی بود حتما به من باز ایمیل بزنید اطلاع بدید. امتحان ببینید دو حالت داره. حالت اول اینه که امتحان حضوری باشد. اگر حضوری باشد سوالها عیناً از جزوه بدون تغییر هستند. پس این حالت یک. اگر حضوری باشد سوالها عیناً از جزوه بدون تغییر هستند. حالت دوم اگر مجازی باشد سعی بر اینه تا جای ممکن سوالها به این شکل بر اساس شماره ملی و دانشجویی باشه که یه ذره سوالها حداقل یکی دو تا سوال با هم دیگه متفاوت باشه. خب تا جای ممکن دیگه. همین. این هم نوع سوالها. کدوم فصل ها هست شد؟ فصل 1 و فصل 2 رو هست کنیم آقای علیرضا که امتحان میان ترم دادیم. هم فصل 1 هست هم فصل 2 هست. در هر دو حالت هر نوع امتحانی که شد فصل 1 و 2 هم. نه 3 رو واقعا نمیتونیم دیگه. 3 رو هست کنیم چی باقی میمونه اصلا؟ 3 بره دیگه باید بره یه چیزی هم برای سوال کردن باشه دیگه. 3 سوالش مشخصه دیگه. رابطه بازگشتی ناهمگن مرتبه 2 زیر را حل کنید. اونو حل میکنید و همین. یه سوال هم از 3 به این شکل میاد دیگه. حالا فوقش اگر باشه یه دونه هم مثلا اون روش جایگذاری میشه. تموم شده رفت. پس از 3 این دوتا رو بخونید دیگه. اون مرتبه 2 همگن ناهمگن و همینطور جایگذاری. جواب رابطه بازگشتی با استفاده از جایگذاری. زندگی سخته دیگه آقای علیرضا. فصل 4 هم یه بخشی از زندگی ماست بالاخره. ممنون آقای اسفند. سلام استاد، خسته نباشید.
سلام آقای علیرضا عزیز، خیلی ممنون. شما خسته نباشید. استاد ببخشید، من داشتم جزوه فصل 4 رو میخوندم. بعد یه جایش رسیدم که احساس کردم که اصلا تدریس نشده. میخوام ببینم اون بخش حذف شده یا چه جوریه. مثل 4 کدومه؟ فصل 4 همون اون رابطه ها بود، اون فشنگ و اینا بودش. اون آخرش که حل رابطه بازگشتی با استفاده از تابع مولده دیگه. آره ناهمگن بودش. آره، نه از صفحه اونا رو 15 حذف به بعد. درسته، اونا رو حذف کردیم، نیازی نیست بکن. از صفحه 15 به بعد حذف شده پس. من شماره صفحه نمیدونم که آقای علیرضا، اونی که گفته بود که یه لحظه نیست. چرا ما خودمون رو اذیت میکنیم وقتی که اینجا آپلود شده و هست. اینا که هیچی. آره، از اینجا به بعد پس میشه همون صفحه 15 که شما گفتید آقای علیرضا. و از اینجا به بعدش هستم. مرسی استاد، لطف کردید. حتما. ممنون آقای علیرضا. بسیار خب، پس دوستان نوع امتحان رو حتما به من بگید قبل از امتحان، بعد از امتحان با هم در ارتباط باشید. ایمیل من رو که دارید، من ایمیل رو حتما جواب میدم، اینطوری نیست که جواب بدم مگه اینکه منطقی نباشه. مثلا الان یکی از بچه هست، نمیدونم این کلاسه یا نه، یه لحظه بود. یکی از بچه هست امتحان ساعت 8 تموم شده، ساعت 9 و 34 دقیقه با 1 ساعت و 34 دقیقه تأخیر آپلود کرده، برای من ایمیل فرستاده. بعد میگه حالا توی ایمیل هاش میگه که من پخش زنده داشتم و سرم شلوغ بود و بود و تکلیف من چیه. با هفته یه بار ایمیل میزنه دیگه، واقعا جوابی نداره که وقتی ساعت 8 تموم شده امتحان. حالا شما تا 8 و 20 دقیقه باشه بفرستید، ولی دیگه ساعت 9 و 34 دقیقه فرستادید، معلومه که قابل قبول نیست. یه همچین غیر منطقی نباشه، حتما سوال داشته باشید یا هر چیزی باشه، من حتما ایمیلم رو جواب میدم. پس با از طریق ایمیل با هم در ارتباطی. همگی خسته نباشید. برای همتون آرزوی سلامتی و تندرستی دارم. انشالله که همیشه حالتون خوب باشه، سلامت باشید. انشالله که همه مراحل زندگیتون موفق باشید. یکی از این مراحل هم باشه این ترم که الان هستید. انشالله که معدل الف بشید همتون و بالاترین نمره رو هم در درس ما بگیرید به امید خدا. انشالله که ترم بعد همه رو بیایید فقط احوال پرسی بگید. من ترم قبل دانش گسسته بودم و 20 شدم و با هم احوال پرسی کنیم و ببینیم از نزدیک هم دیگر رو. همگی خسته نباشید. آرزوهای خوب برای خودتون، خانوادهتون، در کل زندگیتون دارم. موفق باشید. خدا نگهدار همگی.